بیا جمعش کنیم بورش میگی شده اینه نه خود ایشون دمست دست بیت بای بری بای بری این فضاش خوصی هندی کنده سرده سلام چطوری خانم؟ چه خبر؟ فسقلی ما چطوره؟ نه خیلی تاخم بیارم چه خیلی؟ نه اینه چی نید؟ ساش دوری دقیقه پیل نارو تو ناراحتش نکن یعنی سب ناراحتش نبود اینه نه چی داشته ای؟ چه قضایی به به ها؟ ها دقیقه پیل نارو یه مقدارت مهندس قرض گرفت چه؟ یه مقدار پیتش قرض کردم خود شرایط می بهتری دید سر خوشی تا باید تشه میخوام تای پیانه یو بردم خب پیا دقیقه دیگه پیا خود دقیقه بسی گیرن سی پیلش اما اینه نه مثلا به جای این کارل به جای این کارل بیا این مشکل حل بکن برسی همیشه مشکل الان که چمرت هم بهتره بگو خواب یه چی بفروش نیم ایتری بیا برای تای مهندس پارک فهمسی؟ خود کی واسه گیرون تری واسه ما باید چه بکنم؟ ها؟ واسه ما چه کنم؟ بس چه پارک کنم ما حاضرم زندانی بکشم اما یه ریال به اینی نیام اینه فقط پیلی خان اما ما این کاری نیست اما مجبورم بازم دوباره به حرفشم بکشی وسط گم بلش صحبت چه من دایی ولکن نیستن بی خود کردن ولیشون کن بلم موره بکن تا هایشون اجابه همون زندان بهتر تا بخوام پیل بگیرم خودم زندان راحتی ایمایی چکنیم چه سرسانی لمون غلط کرده که من شغل هرته شانسش خود نیلی نهیلی برند باش صحبت کنم نهیلی امنیونه میای برد صحبت کنی؟ صحبت کردنت یعنی چه؟ یعنی دوباره برای زرد کنی دوباره برای شب دیگر بیگی بنام با ایگه چه بکنم اینی که پیل خواهم پیل اما من نیام اون پیل زور نیست نه آره من که بدم بکن برم به من اینو یه آن مزخرف اینو ده گوش برزنی خواهد من کیه؟ خشونه چیه؟ خشه ما زد بشی واسه نرم اصلا الان سیشی کن هیه یعنی چه؟ کاش که ازم نیوم به زندون جوابش نده محسن وای جوابش نده نونه که دومه اگر بفهم اومده در اصلا ولکن نیسته اوه چقدر باز زد
باشه خارج. خب بتا جواب شده اون شر قضیه بکنم بره دیگه. اگر بخواد جواب خون جوابی دو. بفهم تیرینی بترتری بود. اوزده اصلا بلام میکنی. باش بیاره سر. چه کنی؟ آه؟ قرضه چه بدید؟ یعنی چه قراره بجیه هم؟ بتا کنی کس کیزش؟ فسقلی ما نگه اذیت نکته بتا خون کمکت بود بیا بشینیم اینو بیا ای خوبیه آی خدایا هستی چه بازم ناراحت بسه دعوت تام دوری ما مفهوم فکر با وقتی تو ناراحت بود من عذاب شیکشم بچه از ما آسان بگو بتا بیتر میگوی چاله هیچ هیچی چاله بهونه نام بونگا سکروی چه؟ همه چیز نو بار آخر تی چنه صحبت کنی سهرم؟ خواهد نه همو بونگا نادری چون بیشه رونته بره هر برای زنگش بگو خوابه یه چه؟ اونه نامسی فروش من دیونه ها بی تو دم لبام رسی لبام رسی نبایی کار کنی زی عجله مگی بیرگون عجله کار شیطونه اونه نامسی فروش هم بی هر فکر یه جان کار کنی؟ در اینه تا عمری داری ول کنه نیست غلط کردم ول نکنه خب میدونه عصبانی چشینه کنم نه تو کشش اوسا خود واقعی داره غلط کردم فما شهر هفته نیوم آقا من نیوم یه ریاری نیوم شو هر کاری دوست داره بکن حالا هر خیلی بیاگم گفتم بشید یه کار نکن زن بزن بگو میخوابیه منیت گم بار آخر دی کاری کردی تا من سنزه گو همه یه مشتری زوستم بسته ما سنده او ساده راحتیم ده هیچ گونه این نداره که بیاونم اصلا فکرش هم داستی نکن بیا کمک نبی کار خواهی خمانه یعنی اگه بیا برم هونه بفروشیم بیا ملا ایمان شهین تا هی به حلوسنه من الکیه بلا کدر نونو باشه این بگو یا با تو سرم شهین کیلو چنده شهین کنیم و قیافه نکبتیش انگار تو تریه حالا توتره یا توتیه هرچیه
اصلا آن زمان چند متوجه نیبوه بلا اصلا حبابا یعنی چه؟ هر سکو هرچی و موت زرنگ داری علیه زرنگی نشون شنیدم که کیف چنه تو فقط جونی برای درک کنی هی بار خطا سنجیم ترک Şeyin gücü, iman gücü, şeyin gücü, iman gücü. اینا فکر کنم به خاطر پیل بلان سر مو خب برده البته گم چه گم اینه و دین پیل بین چشمشون و دین هونه بی آخرش یه نقشه چشیه طاقت رسید واقعا هم بنازوشون خون نقشه چشیه میدونستن چطوری تونه بیارن مخط الان بشینن امورای ده نوتیس کنن خصوصا چون مخه حالا با تو ازدواج نکردم بی هر کار هر چی چنه من نام هیچشون نیگم ایگون بابر ارپیلی خواست هر چی خواست ایدام شرای گفت شرایش نه نامه بگیره اما هیوتی گم نه آخرش ما یه کاری کردی تا صبحی تا قشنگ همه نقشه به نظر نقشه براب کردی سی همه گم اونو باهوشه تو عقل نروی الان یه باهوشی نشون شنیدم که کیف کنن من چند درور میرم هیچ کاری میتونن کنیم من حاضرم برم زنم اما یه ریال به اینو نیام پیل زور ندارم همشه بدم نداری باید بشید تا بدم شو یعنی خیلی بگویده یعنی تو برای زندان با همینه بوم هر روزا بیادم ده غلط که بیایی رو زمزه که نانزی بیاد زمش کنی بوریش نیک شده اینه نه خود ایشوی دمست دست بیچی حالا چه تو دوباره؟ و تو نو خواهی ما چه کنم با دست تو؟ ما تو ایگوی ببرا زندان ایما همین واسه پر هر رو گردندن هر رو تحتیلی بین مردم من غیر این نخیدم تو به اون زندون راه ده ایما غیر راه نیستی خب بیتا برم دم توش من چه غلطی خواه کنیم بیتا برم دم توش خواهی نه خب فرض الان مشاهین ها بردم توش میخوام چی اگام چی خیلی جون مادر چی خیلی بس تو نی؟ پیل میخوام خب بین نی آقا نه آقا رم زندان نه تگم فروش نی فروشو نی فروش بگه الان داده بدبختی دارم به درسی تایفه زمون نفهم هیچی حالیشون نی هیچی من مونده که تو چطور باید زندگی کردی شهین تازه فهمید که تو زندگی کردم نه تازه در یه چند سال میکنه حالا بچه بس پوست آسخونم و هیچ نوگه همه مال هرسی اینه نخردم یه روز خشم زندگی نداشتم اگه ما چی کنم الان سهر یک کمی منطقی بود یعنی تیگی یعنی هونه نبفروشه همه چی درستی بود خودم پیش رایده پیده نیاونم خب سیچه کاری که نکردم سیچه خواهم بدبخت بنام سکم میدونم تو بیگناهی بخواه دیگوی ها همه چو و موت و خود بکاتی رو من خب ما همینه و به کی گفتم دادگاه گفته به خاطر اینکه دفاع مشروع نداشت بخواه دیگه نونم سرم اینجا قضایی نیبود دیگه آقاتی ترسی فرار کنی یا مثلا در حد هموهی چه بهت این چه در همون اندازه نه چه برای بزایی کلیش نابود بچردی الان تو مقصر با بیریه الان چه شه؟ سه خوش سر ما رو گانده چه شه؟ یا کلیش به دست دا به درک چه به به دست؟ دست دا به نفت و بی الان هم برای جفت خود کن من دست نینم خودم لیان لختی بریز پا تو بخاطر اون خیلی زندگی خونه خراب کنی؟ سکا این کار چی بکنیم در راحتیم در مورد هیچ بحثی داریم آقا من بحثی داریم ما اصلا بحثی با هم نداریم سر خب تمام مشکلی ما همیه هر مورد یه دو نخیم بگه خب ما هرچی آقا هیچی هم نداشته بود میخوامه دیگه مثل شرایطی باید نوازت پاسخ مثبت به درخواسته چطوری سر تخت بسبی حتی نیترسی برای دستشویی بیاته ما پایان واسا بدون پایان تبلاس مرخ دست گرم برو بشویی بریم خواهی مرغ خود کردم تا خیلی زیای شهین چی
سکا ما خیلی تریخم سر فکر بعد کارمونه کنم اگه بحث چه آقا من نشونی اجاره کردیم آواره کردیم اصلا مثل که زنده برم بکن بحث اینه چه داری خب به خاطر اون بچه نبری میگو بچه سوانه ها بچه نمیرم بکن خب دنانا چی کنم بیا ولی بیا نبی کارم خدا لعنتتون کشه اینو ایمان که ما نبی بلا ما نبیسی میگ درد سر خدا لعنتتون کنه خدا نیاموزه یا خود داشتم به تا کباب گیرم ما شیدیم صدا ما یعنی چند روز به زندان بودیم و ما که تی بچه‌مون بود راحت بودیم هی بابیان هم باز غم و غصه شهینه بخورم خدا نیامرزه درو شدم چیست هنه ناسی واقعا ولی اینو بش یعنی تو صبح تله و دروغ میرم بونگا خود نمیخوای کاره بکنی خب بهتر ولی اینو بش بسته دیگه اولا مقیمتش چنده؟ قیمتش چنده؟ هیچی باید بیش ایمیل ایمان بره واسه چی میشی مهندسی؟ هیچ آقا اضافه سونو ایدی باید رنگ یه داره اضافه نیکنه دایی ولی شرایط هیچ اضافه ای نداره دیگه اضافه داره بشی تا اضافه داشته بوسی چطور که محسن بس چی باش گفتم بیا برای تاپسه برای خود خودی نمید حال کار ناری سلام بیا ولی خب رفتی ساعت
خدا شاید من از چند وقتی که با تو فقط دلم میخواد فقط کنم بخندم. ما هم دلم نخواست ناراحت کنم محسن یا با هم بحث چی داشته بودیم. در کاری که پیش اومده سکن منش گیر کرد. قبول دار ایدونو میگم تو ایدونی این حرکاتی که ما انجام دادیم فقط خواهم کنم بخندونم. یعنی دونی دلمو میدلمو چنه، یعنی اینقدر غم و غصه میدلمه، یعنی باور بکن فقط خواهم کنم بخندونم. ما هم بخاطر او بدسر میخوام ناراحت بوی چون تاثیر داره سر بچه. همش دلیل مینه خوام بخند چون خانواده مهمه. خب مرسی همین آرامش بگم بیایی هر رو حساس ساکنه. خب در ذهن آرام کنار تمرکز هم مسیبت دست بیش خب اگاری همین بیفهمه اخنا نمیتله او ستایات در ایزانه هم خب مثل چه در ایزانه به همسایه ندونه مرا گفت پسر تو بگیر چه خبری چی زینه هر روز یادم ده بگم چه بگم محسن چاقوششی که من همساله هم دونه تحقیقا او دفعه چوبا ماشین و حیازه بیچو برورده زینه همسایه مزنزه اومدم ده توی سال ای خدا خود بکن خواهم بارم اتگذار قشنگ تا نون بخوریم بریم باشه؟ هست بشنگی باید بریم تا برن صرفن اما کنم تجی باشه؟ دوباره ستیقه نارمو به ایگم حال هوا دوازه هی بتر چوتر شکل بیا جمعه سر خواهش بترینم به یه حال هوا که سر محسن من همون تو همچه بوم بای تو بوم ولی خیالم راحت بود من خوشیگ دارم لازم نیکی بیاریم برام آینده یعنی اگه مثلا تو بفروشی به هیهات مکافات تو نرسون خدایی چی که دولت تقبری اما قانون یه نبری سی کنه بخیر نخیر آسان باید قانون سیشو بری نه آقا من قانون قبول دارم آقا هر چی بگو قبولش دارم باشه مشکلی نداره بازم به خاطر دیدون باشه مشکلی نداره یعنی اگر ما بخواهیم اون بفروشم طبق خیال راحتی بود خدا لنده لاغل پیل هنیدی رخمود راحت از زورم باید یا بخواهی پیلهی بمه یا نوشته ای خدا تکنی مجبوری Yes.
بیای بری به دشت رون سقا و سوز هر دمونگین سوز مارگون بیو بری و سیرگه دلو و تنگ بریون منو ایشالا مبارک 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 بویه که که عزیزم آمد سلامت دویه ایشالا مبارک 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 بویه ایشیر دوما آمد سلامت دویه نازی کنی به بیل انان نازی کنی به بیل انان تی چشم انجیری خشه دست بری بر دست یار بخونی سیشه و دل قرار یکی دتا و یار یار یکی دتا و یار یار حالا عزیزان شیرینم خطی به دهر ندارم بیا و سلام مانم که ما طاقت ندارم بیا و دستید بخونم به همه بی دل خرابم آهنگ جمیلم جمیل من جمیل من جمیل سوز دلایم و درد و عشقم گلم مبتلایم آی های آی ماشالله ماشالله یکل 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 های های آی از بیاری زی بیاری تا سوارا بوی همه از بیاری زی بیاری تا سوارا بوی همه زی رسیدن قسمت گل سوار خیلی کمه زی رسیدن قسمت گل سوار خیلی کمه بیا بیا برم چه قولی بیا اومد ماست دارم هندی بخونم این فضاش خوصی هندی خوندن نیست هر قدمی که باتی برگرم سو قشنگ بیا سلام بقیه واقعا با دمپایی
نه مسلمان کنم سرده رادیو ماتنو اوی بری ویستی خلاصی کنه؟ نه خیلی کاره کوه چند قشنگ من ابو وقت خودنی که ما سطر الکی باید بحث میکنیم باش بخاطر چیه آدم برام خیلی اینه مامان دیگه تو برم هلا بارو هذا عام قلقت لنا فقط بخاطر تو فقط باشه بخاطر تو یا صبرم بپرسم همون نادی صبر